استاد مانوئل بربریان بزرگترین لرزش‌شناس جهانیه و یکی از بزرگترین زمین‌شناسان جهانه. به شاهنامه هم علاقمند، واقعا کار کرده رو شاهنامه. از اونجا هم شروع شد که من وقتی که کتاب زندگی مهاجرت رو نوشتم، زندگی مهاجرت آریاییان رو نوشتم، در اونجا درباره دماوند صحبت کردم و از یک آتشفشان شناس فرانسوی خواهش کردم که بیاد و با این نقطه نظر من این رو بسنجه. اوایل انقلاب بود دیگه. یه روز دیدم که یک شخصی در زد به بنیاد نیشابور. البته اینجا نبود، بنیاد نیشابور یه اتاق داشتیم در روبروی دانشگاه تهران که یکی از دوستان عزیز من روانشاد خرمشاهی، نه اون خرمشاهی معروف، یک علی اکبر خرمشاهی، اتاق رو داده بود به من. بعد من در باز کردم، دیدم یک انسان بسیار خوش لباس و موجه. گفت که بنیاد نیشابور. گفتم بفرمایید. گفت من می‌خواستم با استاد جنیدی. گفتم بفرمایید، من خودم جنیدی هستم. گفت ببخشید من بی‌خبرم. عیب نداره، من تشریف بیارید، من خودم هستم. بعد اومد بین صحبت گفت که شما در کتاب زندگی مهاجرت نوشتین که آتشفشان شناس فرانسوی بیاد اگر لازم باشه، چون با من دوسته، من میتونم براش نامه بنویسم. گفتم مگه شما خودتون چی؟ گفت من زمین شناسم. بعد گفتم خب نه، اگر خودتون هستید کار خودتون بهتره. ایشون رفت و اطراف دماوند تحقیقاتی کرد که در کتاب داستان ایران درباره آتشفشان دماوند من ذکر کردم اینا رو. بسیار دانشمند، برجسته، خیلی خیلی خوب. افسوس که از ایران رفت. زبان فارسی برترین زبان دنیاست. برای چی؟ برای که این زبان ریشه در زبان پهلوی داره، از زمان اشکانی ساسانی، و اون زبان ریشه در زبان اوستایی داره، مال چند هزار سال پیش. البته من بعد از این که کتاب داستان ایران رو دفتر دوم بنویسم، در نظر دارم یک کتاب بنویسم تا تمام واژه‌های اروپایی رو بگم، نشون بدم که ریشش در ایرانه و در زبان اوستاییه. خب وقتی یک همچین زبان مادر همه زبان‌های آریایی باشه، توان برای بیان همه اندیشه هم داره. مثلا شما باید بدونید که واژه مهندس ظاهرش عربیه دیگه. در یک جریانی عمر از فیروزان میپرسه شما به این چی میگید؟ میگه هنداچک. پهلوی میگیم هنداچک. به فارسی شده هندسه. بعد گفت پس ما از این ما بگیم هندسه، اسم فاعل ازش بسازیم، میشه مهندس. عمر گفته. اینجور واژه‌ای که از فارسی رفته به عربی نمیتونه بره تو ابواب. مثلا تهندس، استهنداس، مهندوس مثلا، یعنی مفعول. فقط یکی مثلا جمع میشه. استاد، این در پهلوی بود استاد، رفت به پهلوی شد استاد. فقط یه اساتید ازش میتونه بگیره، هیچ چیز دیگه مسدود و اینا سادد و فلان رو ازش نمیشه گرفت. اینا خاصیت زبان عربی که دیگه وقتی که واژه‌های فارسی رو گرفتن همون به یه صورت نگه داشتن. ما خب اون واژه‌های فارسی رو اکثر دیگه به کار نگرفتیم، صورت عربی رو گرفتیم. الان شده نیمه عربی نیمه فارسی. ولی وقتی که کسی خودش زبان اوستایی رو بدونه و زبان پهلوی رو بدونه و زبان فارسی رو مانند فرزند فردوسی بدونه، خب این میتونه دیگه کتاب 600 صفحه بنویسه، یه واژه هم از خودش اختراع نکنه. خب دیگه از همه مهمتر ملک الشعرای بهار بود که چندین کتاب در زمینه‌های مختلف نوشته. دیگه همین فروزانفر و جلال همایی و دیگران، اینا همه بودن. منتها به نظر من از همه بهتر ملک الشعرای بهار بود. الان در بنیاد نیشابور درخشانه و داره به پیش میره.
و فرزندانی هستن که دارن این راه رو گام ها رو یکی یکی یعنی برمی‌دارن. آموزش می‌بینن یا پژوهش دارن می‌کنن؟ آموزش دیدن به مرحله استادی رسیدن. البته خیلی ها از فرزندان بنیاد نشابور رفتن دکتراشون گرفتن تو دانشگاه ها به خاطر اینکه در حقیقت محیط دانشگاه مخالف با بنیاد نشابور، کارهای بنیاد نشابوره، اونا اونجا چیزی نمیگن، با اونا همراه شدن. ولی خیلی ها رفتن ولی در اینجا در بنیاد نشابور دارن کار میکنن که کارهاشون بعدها در جامعه ایرانی خواهد درخشید. خواهی نخواهی نمیشه که تمام موضوعات دانشگاه رو مثلا نادیده گرفت، ولی عموما در فرهنگم ایران رو همیشه پیرو غرب به شمار میارن. یعنی اینقدر آگاهی ندارن که از متون اوستایی اصلی وارد بشن، از متون پهلوی اصلی وارد بشن و نشون بدن که پایه ها و ریشه های دانش امروز اروپا و ایران از ایران باستانه. بنابراین همه جا متکی میشن به غرب. ما بگیم آمریکای لاتین یا بگیم اون آمریکایی که در حقیقت جانشین سرخپوستان واقعی شدند. اگر چنین باشه، من ثابت کردم در همین کتاب ثابت کردم که سرخپوستان از ایران رفتن، که میگن از اون شبه جزیره شمال شرق آسیا از اونجا از تو آب رفتن و یکی ده میگن از اروپا رفتن و نه چنین نیست. از قطب شمال. قشنگ اینا رو شرح دادم. کتاب داستان رو بخونید همه میبینید که اینجا. حتی ما یه جدول تهیه کردیم که زبان‌های سرخپوستی واژه‌هاشون با واژه‌های ایرانی یا کاملا یکیه یا تقریبا. و حتی یه قبیله‌ای پیدا کردیم در آسیا، در آمریکا به نام کیکاپوس. و کیکاپوس چی میتونه باشه؟ کیکاووس دیگه، یعنی از کاسیان ایران رفتن اونجا. البته یک عده در آمریکا هستن که مغول زادن که در شمال شرق کانادا زندگی میکنن، اونا رو ما کار نداریم. ولی این سرخپوستان تمام احوال و آثارشون و کارهایی که برای طبیعت دارن و بزرگداشت طبیعت و چیزایی که در مورد آفرینش و خداوند و اینا میگن همه ایرانیه و من در این کتاب ثابت کردم. واژه هنر در ایران باستان بوده هو نروئیتی. هو یعنی خوب، نروئیتی یعنی نرمنشی، یعنی شجاعت. این واژه که الان ما به نام هنر به کار میبریم این صنایع مستظرفه بود. این در اواخر قاجار و اوایل پهلوی به کار گرفته شد هنر. در حال ما بگیم همین صنایع مستظرفه خیلی خیلی کاربرد داره در پیشرفت کار جهان و کار مردمان. اینها تلطیف میده، نیرو میده، خیلی خیلی خوبه. خواهی نخواهی خیلی از جریاناتی که به عنوان یک مسائلی در زمینه هویت ملی بوده در این 100 سال کم کم از بین رفته. درست نیست دیگه. به نظر من ما میبایستی همون ملیت خودمون هم حفظ بکنیم. و چجوری میشه حفظ کرد؟ به نظر من اگر رادیو تلویزیون با مردم رو راست باشن میتونن اینو حفظش کنن. ولی متاسفانه رفتار تلویزیون و رادیو ما جوریست که خودشون از مردم جدا کردن. حتی اگر یک چیزایی برای مردم هم میذارن، شوخی ها و من تلویزیونم ندارم، یعنی به شما عرض کنم، ولی شنیدم شوخی‌هایی میکنن، حرفایی میزنن، در حقیقت کارهایی انجام میگیری که با هویت ملی همراه نیست. به نظر من رادیو تلویزیون باید بیدار بشه و این راه رو تقویت کنه.
گرفتاری ما تو جامعهمون چیه؟ سخنی کوتاه گفتین ولی خیلی عرصهش پهنه و گسترده است و به این سادگی نمیتونم من اینو بیان کنم، ولی من فکر میکنم اگر برگردیم به فرهنگ ملی گرفتاریامون برطرف میشه. بزرگترین دغدغه من امروز اینه که داستان ایران دفتر دوم رو ننوشته بمیره. بالاترین دغدغه میگم خدا اونو بنویسم تا آخر امسال که دیگه، حالا اونو بنویسم بعد اگر میخوام بمیرم. تا کسی عاشق نشده باشه نمیتونه درباره عشق صحبت بکنه و خوشبختانه خداوند این موهبت عظیم رو نصیب من کرد و همون عشق وقتی که به فراق انجامید که یعنی در حقیقت عشق حتما باید به فراق بیانجامه. عشقی که به وصال بیانجامه فایده نداره، به فراق بیانجامه. اون وقت بعد انسان پرواز میکنه در آسمان ها و بالاخره با این که من از کودکی روان شد پدرم این مسائل رو با من در میان میگذاشت و در جامعه بالاخره با برخورد با دیگران هم میدیدم که در حقیقت متوجه میشن که آینده درخشانی من دارم. با این حال این عشق بود که درخشش عجیب خودش رو بر جان و روان من زد وقتی که خوشبختانه به جدایی انجامید. وقت در جدایی من خودم رو شناختم و ظاهرا عشق هنوز در روح شما خواهی نخواهی اون بخشش که باید خوب باشه و در هر کارساز باشه هست در جان من، ولی اون بخشی که مثلا متکی به یک فرد بود اون دیگه نیست. زندگی راهپیمایی در عرصه وجود، یعنی عرصه وجود و هستی، کهکشان‌ها، آسمان، زمین، آب، دریا، میکروب، اینها بالاخره همه هستی وجوده دیگه. ما رهروی در این راه بکنیم. خوشبختی رو برای ما ایرانیان در حقیقت تفحص در زمینه‌های مختلف علمی، فرهنگی، هنری ایران میتونیم پیدا کنیم. جهان پر سما است و مستی و شور، ولیکن چه بیند در آینه کور. همه چیز دنیا شگفت زده میکنه انسان رو. این مگس پیچ شوریده ای پر نزد که او چون مگس دست بر سر نزد. و هم دیدن یه مگس انسان رو واقعا به اندیشه وادار میکنه. اون کسی که خیلی نزدیک بود و جان من بود فرزندم بود که اصلا نمیتونم بگم چه رابطه‌ای بین ما بود. به طور که مثلا همین شب آخری که با هم صحبت کردیم من تلفن زدم به نیشابور، همیشه بهشون گفتم افشین بابا، همینطور افشین بابا تو 3 شب نبودی خونه، من زنگ زدم اینم گفت بابا من مهمون بودم نمیخواستم با راه دور تلفن بزنم. بعد صحبت کردیم و یه خود صحبت کردیم و درباره موسیقی و چون که عجیب ترین واقعا یعنی بعد از 6 سال که تار دست گرفته بود ردیف میزا سنگولوری میزد که بزرگترین تارنوازهای ما الان تعجب میکنن. بعد یه خود راجع به موسیقی صحبت کردیم، زنگ زدن گفت بابا اجازه بدین زنگ بزنم من برم در باز کنم. شما زنگ نزنین ها، من خودم بهتون زنگ میزنم. گفتم چشم. بعد از مدتی زنگ زد و که خود دیگه صحبت کردیم. گفتم خب بابا برو پلو مهمونت دیگه، من الان مزاحم نمیشم. گفت نه بابا مهمون غریبه نیست، نه اینو با هم صحبت. گفتم نه بابا بالاخره هر چی باشه
مهمونه، برو پیش مهمونت، شاد باشی بابا جان، بدرود. همینطور گفتم، یعنی برو. ولی خب غیر از پسر معلومه که من خیلی خیلی به پدرم متکی بودم و به ویژه شب آخر زندگیش که بعضی چیزها رو گفت خیلی خیلی بیشتر بهش مهر پیدا کردم که او هم رفت. من شب آخر خیلی به من در حقیقت زجر وارد میکرد در زندگی، کارهای عظیم به من میداد. بچه گفتم که آخه پدر جان شما چطور دلتون میمد یه بچه اینطور رفتار کنه؟ یک کلمه بابا من خواستم از توی مرد بسازم. همه اون گله هایی که داشتم همه از بین رفت و همواره با یادش جانم پر از مهر میشه. همچنین مادر عزیزم، با اینکه مادرم بی سواد بود ولی من در دامنش بزرگ شدم. خب خواهر، فرزندان خواهر، بعد فرزندان بنیاد. من الان به بچه‌های بنیاد خیلی مهر می‌ورزم. زندگی فرمان خداونده در جان جهان و ما یه عضوی از اون جان جهان هستیم که باید فرمان خداوند رو اجرا کنیم. من درباره مرگ و اون که بعداً از انسان چی باقی میمونه در کتاب داستان ایران دفتر دوم مطالبی راجع به فروهر می‌نویسم که خیلی خیلی جالبه. ما باید بدونیم که مرگ نیست در جان جهان، همش زندگیه، همش رو به زندگیه. منتها اگر یک عنصری میمیره برای اینکه با زندگی دیگری پیش بیاد و پیشم میاد. جان جهان همواره زنده است. ما میتونیم در جان جهان همواره زنده باشیم. و همین راه فرخ، یعنی راه پژوهش فرهنگ ایران ادامه بدیم.